به آموزش امروز خوش اومدید. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز قراره که با هم دیگه این عکس رو تبدیل کنیم به این عکس. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. قبل از آموزش لطفا این ویدیو لایک کنید، در مورد ویدیو نظر بدید و کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید. خب بریم برای آموزش.
این ویدیو هم تموم شد. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفا لایک کنید، در مورد ویدیو نظر بدید و کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید. تا ویدیو بعد، خداحافظ.